چگوارا موهاشو بافته، شلوارکی تنگ به پا کرده و سر هر کوچه به کودکان آمریکایی گل میدهد. آدولف هم دیگر هیتلر سابق نیست. شلوارکی پوشیده با گلهای ریز، دمپایی ابریش هم در پس هر قدم لخلخ صدا میدهد و در تل‌آویو تورات فروش دورگرد شده. استالین هم در خیابان‌های مسکو ودکا می نوشد و دم به دم می زند زیر آواز و گاهی نیز عشق بازی می کند با دختر کارگری که زندگی را دوست دارد. لورکای اسپانیایی شاملوی ایران را در بغل گرفته و با هم شعر میگویند زیبا در وصف لذت آزادی. و حالا تاریخی بی جنایت، روزگاری بی خشونت، تفنگ‌هایی خالی از گلوله و گنجشک‌هایی که توی همین کوچه هرگز نمی‌میرن.